خیلی بانک خوبیه، خیلی فوق‌العاده. من آرمیسی حساب دارم. این خیلی کفشای خوب داره. من خیلی از این کفشای دارم. ولی گرونه ولی چیزای خیلی دست بگیرن می‌ذاری تو ماشین هم دست بگیره من شد. بابا بسته شده دیگه. من پروفشنال بسته نمیشه. من گفتم مادری این دست دیگه برسن. آره. تازه باز شده نداشتیم. مال بریتیش کلمبیا. این مغازه که توریسما سنتر ها اینا رو استفاده کنم. بزنیم Montreal walking tour. Montreal downtown walking tour. بعد خیلی از کله آدم هم بودو تفریز یعنی سرش خیلی بالا میکنه پایین‌تر. آره اینجوری یه دفعه چپ راست فرق کنه. آدم ها این دو فیلم گرفت گذاشتیم تو یوتیوب چه بد شده که مال بیلینگتون آمریکا هست. نگاه شرکت ما بالای سر اینجا بودم. بالای سر ساختمون. حالا بستنش هم دیگه چیه؟ چی باقلا پتو؟ باره ما که اومدیم من میذارم توی یه دقیقه آدم ببینم اینجا مثلا ما آقا میریم چکار خب بچه رو خواهد نمیزنیم با آدم آقا بار که آدم میخواد که نیم ساعت بعد نمیتونی برگردی که بار وقتی آدم بخواد بیاد بار وقتی آدم بخواد بیاد باید 3 ساعت بشینه نمیتونه خود نیم ساعت هم برایش بیاد جدید باز شده نمیدونی من چقدر وقت نیومدم آره صاف دیگه اگر میگم میخوام برگردونی یواش برگردونی بانک ها این چیز ها این رویال بانک آربیسی بانکی بیاد یه داریم برند رو یه برام خب بگیری مستقیم بیاید به اینا نیفته موریس همون نیسته بود شلوار داره ها؟ موریس من نمیدونم موریسه همون بود شلوار داره نیم ساعت واکینگ تور باشه ولی خیلی نیم سرشو بالا نگران دونیم کجه آره الان صافه اینجا تمام این برندهای آنچنانی اون برنده آنچنانی آپشن رو بخرید
کجا حساب مثلا نگاش میکنن بهش لبخند میزنن. اینجا میخوای تو زارا بریم؟ سایمونز هم خیلی چیزای خوب داره. شما سایمونز دارید؟ سایمون بعد دیگه که درست راست خیابون آه